در تالار کاخ مطبوعات سمینار آموزشی نظریوی دایر به تنظیم جشن و مراسم در دایره نمایندگان ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد، نمایندگان تنظیم عنعنه و جشن و مراسم های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد، مدیران بخش عاید به کارهای دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم های شهر و نواحی ولایت اشتراک داشتند. سراول شاعره متولیان، سردار شعبه مقاومت با کروپسی ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد از هدف واخوری یادآور شد. سپس عاید به جشن و مراسم هایی که در آن بعضش از شهروندان و زیاده‌روی یا خود اسرافکاری راه می‌دهند تاکید کرد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان در واخوری با فعالان و نمایندگان شهر و ناحیه‌های کشور 24 می سال 2007 عاید به مسئله تنظیم و رسم و آیین و عنعنه و مراسم‌های ملی سخن رانده گفته بودند. قسمی از مردم ما با سبب ظاهرپرستی بی اساس و پایبند تعصب و خرافات بودن خود در اجرای مراسم‌ها و معرکه آرایی‌ها و عمل‌های دست می‌زنند که در یگان گوشه دیگری عالم به نظر نمی‌رسد. قبول قانون مذکور که در اساس تکلیف و پیشنهاد مردم تهیه شده بود برای به تنظیم آوردن رسم و عنعنه‌ها نگرانیده شده است. تطبیق و رعایت طلبات قانون در محل‌ها به هر یکی ما وابسته می باشد. در سال سپری شده 2019 و اوایل 2020 در تاجیکستان از جانب منصبداران یگان حالت قانونشکنی جشن و مراسم به قید گرفته نشده است. بیشتری حالت‌های رعایت نکردن قانون از طرف صاحبکاران، طربخانه‌ها و حافظان بوده، نسبت آنها از جانب مقامات‌های دخلدار چاره‌های ضروری اندیشیده شده است. در این باره وصل بگ نظریان، مدیر کلان شعبه مقاومت با کروپسی ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی مبارزه با کروپسی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد اطلاع داد. در سال 2019 و 3 ماه 2020 از جانب شخصان منصبدار قوه اعلام‌کنی یا قانونشکنی قانون مذکور به نظر گرفته شده، اکثر از جانب صاحبکاران، یعنی که شخصان واقعی و من توی خانه بعض خانه‌ها ساده شده است. از جانب شخصان منصبدار به قید گرفته شده. نظارت از جانب شخصان واقعی این بزیمی خودی بخش تنظیم و عنعنه مراسم است. بسیاری از نوآوری ها و خرج زیادتی که در معرکه و مراسم ها دیده می شود دور از دین اسلام و سنت مذهبی حنفی می باشد. شاعره متولیان در برآمد خود ابراز داشت که هر یک اسرافکاری و خرج زیادتی و جز از خود نمایشدهی دیگر چیزی نیست. این گونه مناسبت بعضی از اشخاص نسبت تنظیم جشن و مراسم برای پست گردیدن وضعیت اجتماعیات عائله ها آورده می رساند. ماشین ها با مبلغ کلان دعوت نمودن سراینده های نامدار، خرج زیادی انواع نوشاکی و خوراک، پولچسبانی ها به حکم عنعنه در آمده بودند که اصلا بغیر از نمایشکاری و اسعافکاری بی‌معنی معنا به ماهیت دیگری نداشتند. تا قبول قانون مراسم های ماتم و عزاداری نیز تدریجاً ماهیت اصلی خود را گم کرده در بسیار مورد خراجات آنها از خراجات جشن خانه‌دارشوی کمتر نه بلکه زیادتر بود. زیر این نمایشکاری ها باشد میان همزده صاحب معرکه و قرض‌های گرفته او ناعیان میماند. در ادامه واخوری بین نمایندگان ریاست تنظیم عنعنه و جشن و مراسم های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد و نمایندگان ریاست اگنتی نظارت دولتی مالیوی مبارزه با کروپسی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوغد سوال و جواب و بررسی مسائل قانونشکنی در طی معرکه ها دایر شد. همچنین ذکر گردید که ایده از شهروندان به گرفتن توصیه‌نامه شعبه و بخش‌های تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها به اهمیت ظاهر می‌کنند. نسبت این شهروندان نیز چاره‌های ضروری اندیشیده می‌شود. شهروند خودش مراجعه نکرده است. من توی میکنم گفتم. لکن اومده توی خونه قطع شرطنامه کرده است. حافظا قطع شرطنامه دارد، کرنه چی دیگر همه اهل هنر قطع شرطنامه دارد. مقامات وکالتدار چی نکرده است، آگاه نکرده رسما. توصیه‌نامه نگرفتن. همین حالت ما اشکار کردیم، جریمه بندی کردیم. سود جریمه بندی کردن 5800 این حالت ها هست. سهراب رستمزاده مدیر شعبه دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد در جلسه عاید به توصیه‌نامه هایی که از جانب مسئولان کمیته محله ها به صاحبان معرکه داده می شود حرف زد.
همچنین سهراب رستمزاده ضمن برآمد خود از حالت عملی شوی آن اطلاع داد. бланкае ки муайян шуда сар ҷониби мақоми ваколатдор дастрasi ҳар шумо ҳамаи масъулон шудагӣ тавсиянома аз ҷониби киҳо дода мешавад сармутахассисони ҷамоатҳо мудирони бахш ба пешниҳоди маълумоти раиси кумитаи маҳалла. инҷа гап дар бораи он меравад ки агар мақоми ваколатдор ба шаҳрванд дар доираи додани тавсиянома моҳияти қонуна мо масъулони соҳа агар нафаҳмонем аллакоя ин барои вайрон кардани ҳолати қонунвайронкунӣ ба шаҳрванд мусоидат мекунад ва мақсуду мароми додани тавсиянома анамин фаҳмондани моҳияти қонун ки дар базм 150 нафар дар тӯи ош 150 нафар бо риоя кардани талаботи шартнома ва риояи талаботи моддаи ҳамон маъракае ки вай мегузаронад. مقصد اساسی قبول قانون این بلند برداشتن بودجه خانواده، راه ندادن به اسرافکاری و نمایشکاری و تأمین زندگی شایسته مردم می باشد. گزارش سومن حامد و نعیم ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.